سلام و عرض ادب نثار شما عزیزان. ما در این برنامه کریم اسیر، هنرپیشه تئاتر، کمدین و همچنان مشهور به چاپلین افغانستان، یعنی چارلی چاپلین افغانستان را خوشبختانه با خود داریم. کریم جان خوش آمدین. تشکر از اینکه در این برنامه با ما پیوستید. مختصرا گرچه ما خودتان معرفی کردیم، در رابطه با همین جشنواره که فعلا اینجا حضور دارین معلومات بدین. شما اینجا دعوت شدید. سلامت باشین. اول سلام بر شما و بعدا بر تمام بیننده هایتان که برنامه را میبینن. قسمی که گفتین چارلی چاپلین، بله، ما با همین چهره و با همین نام بیشتر هموطنان ما کارهای ما را تعقیب کردن و دیدن و در این جشنواره هم در شروع و افتتاح این جشنواره با همین کرکتر آغاز کردیم و همچنین در خلال این 3 روز جشنواره ورکشاپی را پیش بردیم که ورکشاپ پیپر تئاتر یا تئاتر کاغذی بود که امروز این ورکشاپ به ختم رسید. زیادتر فوکس ورکشاپتان روی چی بوده؟ ورکشاپ بیشتر فوکسش روی شیوه هنر تئاتر عروسکی در بخش پیپر تئاتر یا تئاتر کاغذی بود. پیپر تئاتر هم یکی از شاخه های تئاتر عروسکی است که بیشتر به خاطر اطفال کار میشه و از طریق رسامی و از طریق نقاشی هنرمند میاد و داستانی را از آغاز از صفر شروع میکنه و بالاخره داستان خود توسط نقاشی و رسامی برای صحنه میاد و بعد از او را به حرکت میاره. یعنی همون نقاشی ها و کرکترهایی را که اون نقاشی کرده میان حرکت میکنن، دیالوگ میگن، سخن میگن و یک داستان برای بیننده تقدیم میکنن. تشکر. کریم جان، گرچه ما خودم میشناسم، شاید اکثر دوستای ما شما را بشناسن، چون یک چهره رسانه‌ای هستین شما. در رابطه با فعالیت‌های هنریتان کمی توضیح بدید. نظر به مشکلاتی که وقتی یک هنرمند افغان میه بر داخل خارج از افغانستان، در اونجا مشکلاتی که برش به وجود میه، بزرگترین مشکل اول زبان است که تایی که زبان بتونه به خوبی و به درستی، چرا که ما هنرمند هستیم و هنر یک زبان یکی از کلیدهای بسیار مهم هنر است. تایی که زبان یاد میگیره و دیگه چالش ها، تایی که با محیط آشنا میشه، تایی که با مردم، با فرهنگ جدید، همه از اینا زمان بر است. اما فعالیت های ما استاپ نبود. فعالیت های خود وقتی که در آلمان آمدم بعد از 1 ماه آغاز کردم با یک برنامه به نام افغانش ابند که یک شبی بود که برنامه مختص روی یک برنامه افغانی بود، غذاهای افغانی، لباسهای افغانی، موسیقی، تئاتر، همه چیز. همین قسم آهسته تایی که در جلسات اول گویتن اینستیتوت حاضر شدیم و ما سپاسگزار هستم از دعوتشون و بعد از او امروز شاهد فستیوالی هستیم که گویتن اینستیتوت در تبعید. تشکر کریم جان. چقدر با همچون چالش هایی که در مهاجرت مواجه شدید شما، مخصوصا در آلمان، چقدر مقابله کردین و میخواین فعلا همین راه هنر ادامه بدین اینجا یا؟ بدون شک اولین مقابله من ای بود که وقتی ما آمدم و میخواستم دوباره کرکتر چارلی را بازی کنم. در افغانستان دوستای بود با ما کمک میکردن در بخش گریم، ولی اولین چیزی که خیلی چالش برانگیز بود ای بود که در اینجا من تنها بودم و کسی نبود که حتی مرا گریم چارلی کنه. ولی یک خانم آلمانی به نام انیت دبس، کسی که در کارهای هنری در شهری که من زندگی میکنم با هم همکاری داریم، اونا مرا بردن به شاوشویل هاوس در تئاتر بوخم و در اونجا به 1 روز برای من ترنینگ دادن که من چطور بتونم خودم میکیاژ کنم. بعد از اون کار رونق پیدا کرد، یعنی دیگه با اون تیمی که مرا میکیاژ میکرد و برای من داستان نوشته میکرد ضرورت پیدا نشد. یعنی خودم تونستم که خودم میکیاژ کنم داستانهایی که بیشتر برگرفته از مهاجرت است، بیشتر از برگرفته از در تبعید بودن است. اینا را کوتاه با کرکتر چارلی بسازم و ببرم برای صحنه. پس فعلا کرکتر چارلی را خودتون مکیاژ میکنین و خودتون برای صحنه میارین؟ فعلا باید بگم که بله، بعضی فیلمای داشتیم ما که در آخر وقتی که تایتل می آمد کارگردان فلانی مکیاژور هم خودش بود و داستان نویس هم خودش بود، همون قسم ما هم است. چقدر همراه همکارانتون در افغانستان شما در تماس هستین؟ در افغانستان خوشبختانه با استفاده از یک برنامه که
گویت اینستیتوت او را تمویل کرده بود به نام برنامه مارتین گوت اینیشیتیوز که ما هم جزئی از او برنامه بودم. یکی از کارهایی که تونستیم انجام بدیم این بود که برنامه‌های آنلاین برای محصلین پنزه هنرهای زیبا آماده ساختیم تا اینکه حداقل اگر ما این طرف هستیم بتونیم با امو اندوخته‌های کم خود برای محصلینی که در پانتون کابل هنوز هم هستن و این برنامه هنوز هم جریان داره به شکل آنلاین بتونیم برای از اونها حداقل بعضی موضوعاتی را برشان برسانیم، بعضی ورکشاپ‌های آنلاین داشته باشیم. تشکر کریم جان. گرچه ما می‌خواستیم زیادتر هم شما صحبت داشته باشین اما زمان برنامه یاری نمیکنه. بازم تشکر از شما. سلامت باشید که با ما پیوستید.